درود بر شما همراهان گرامی. در اینجا من بخش چهارم و آخر کتاب ریکی، نیروی شفابخش برای فکر، بدن و روان، نویسنده چارمیان وینسر رو براتون میخونم. امیدوارم از این کتاب لذت برده باشید. راحتی ارباب رجوع. وقتی که کف حمام خانه شما پر از لباس بچه هاست، سر و صدای ماشین رختشویی به گوش می رسد و در معرض دیده است، بهتر است که برای تمرین ریکی دوستی در نزدیکی شما باشد. ولی اگر می خواهید حرفه‌ای تمرین کنید، باید از آرامش و راحتی ارباب رجوع خود اطمینان پیدا کنید. با وجود این می توانید بیشتر شخصیت‌های بی قید و بند را که به بی‌نظمی اهمیت نمی‌دهند به سمت خود جلب کنید. یک بار روی تختی درمان حرفه‌ای بر من صورت گرفت. در حالی که رو انداز من پرده‌ای قدیمی بود و اطرافم پر از گرد و خاک و آجر و خرده سنگ. با این توضیح که شخص درمانگر به تازگی به آن خانه نقل مکان کرده بود. هفته بعد دوباره به خانه او که اوضاع بسیار بدی داشت برگشتم و لزومی ندارد که بخواهم بازگشت خود را به آن محل انکار کنم. اعتراض به این وضعیت را نباید بهانه‌گیری نامید. ایجاد محیط مناسب صرفاً نشان دهنده ارزش و احترامی است که برای ارباب رجوع خود قائل هستید. برخی از اشخاص به چنین چیزهایی اعتنا نمی کنند، ولی بیشتر مردم به نظم و ترتیب و نظافت اهمیت می دهند. اتاقی که برای درمان در نظر می گیرید باید هوای مطلوبی و تمیزی داشته باشد. خود شما نیز باید تمیز و مرتب باشید. لباس و دستهایتان نباید بوی سیگار بدهد و از انگشتان نباید نیکوتین به مشام برسد یا اینکه بوی ملایمی مانند بوی صابون داشته باشند. شاید به بوی عود یا شمع‌های معطر علاقه‌مند باشید، در حالی که بسیاری از مردم به آنها علاقه‌ای نشان نمی‌دهند. وقتی که برای اولین بار ارباب رجوعی ملاقات می‌کنید، بهتر است که اتاق عاری از هر گونه بوی خاصی باشد. برای دفعات بعد یا نظر آنها را در این باره جویا شوید یا اصلاً از عود و شمع‌های معطر استفاده نکنید. همینطور نظر ارباب رجوع را درباره پخش موسیقی بپرسید و اگر جواب مثبت داد، از سبک موسیقی مورد علاقه او نیز سوال کنید. البته ممکن است خود شما به پخش موسیقی علاقه‌ای نداشته باشید. اوایل کار اشکالی ندارد که درمان را روی زمین انجام دهید، ولی باید هرچه زودتر تختی مخصوص درمان تهیه کنید. امروزه بسیاری از مردم به آموزش روش‌های مختلف درمانی می‌پردازند و به این ترتیب می‌توانید یک تخت دست دوم و ارزان قیمت بخرید. ارتفاع تخت باید متناسب با قد شما باشد. ممکن است کوتاه قد باشید و بخواهید در طول درمان بنشینید یا بلند قد باشید و بخواهید بایستید. بعضی از تخت‌ها پایه‌های تنظیم شدنی دارند، ولی بسیار گران قیمت هستند. درمان بر کف زمین. اگر نشستن روی زمین
برای شما مشکل نباشد، به راحتی می توانید دوستانتان را روی تشک، مبل یا رخت خواب درمان کنید. می توانید تعدادی شمع و عود روشن کنید و به موسیقی امروزی و دلخواه خود گوش کنید و لذت ببرید. بعد از اینکه شخص روی تخت دراز کشید، از او بپرسید که آیا راحت است؟ بعضی‌ها ترجیح می‌دهند که 2 بالش زیر سرشان باشد. بالشی که زیر زانوها گذاشته می شود تا حدودی از رگ به رگ شدن ستون فقرات جلوگیری می کند. وقتی که شخص می چرخد، می توانید بالشی زیر ساق پاهایش بگذارید. از ارباب رجوع خود بپرسید که آیا به بالش دیگری احتیاج دارد؟ قرار دادن بالش زیر زانوها. وقتی که ارباب رجوع صورت خود را روی بالش گذاشته و دراز می کشد، بالشی زیر ساق پاهایش بگذارید. بعضی از تخت‌ها سوراخی مخصوص صورت دارند. وقتی که فرد روی قسمت جلوی بدن دراز می کشد، این سوراخ را فوراً برای او باز کنید. معمولاً حوله ای را لوله و دور سوراخ حلقه می کنند یا از یک بالشتک حلقه‌ای مخصوص صورت استفاده می کنند. بسیاری از اشخاص ترجیح می دهند که از این سوراخ‌ها استفاده نکنند. استفاده از سوراخ مخصوص صورت. می توانید حوله ای را دور سوراخ حلقه کنید تا صورت بر جای نرمتری قرار بگیرد. شاید برای ارباب رجوع راحت تر باشد که به پهلو دراز بکشد که در این صورت باید با قرار دادن بالش در 2 طرف بدن یا بالشی بین زانوها او را سر جای خود نگه دارید. بعد از اینکه ارباب رجوع با آرامش روی تخت دراز کشید و با او درباره چیزهای مختلفی که طی درمان نیاز دارد گفتگو کردید، برای لحظاتی حواس خود را کاملا متمرکز کنید و برای اجرای ریکی آماده شوید. بعضی از نقاط بدن بسیار حساس و تحریک پذیرند. صورت، گلو و پستانها از آن جمله اند. اولین حرکت روی صورت شخص انجام می‌گیرد. معمولاً ارباب رجوع به سرعت به آرامش عمیقی فرو می‌رود و فکرش باز می‌شود. اگر به شخص ناخودآگاه ضربه‌ای وارد یا به هر نحوی او را تحریک کنید، به آرامش کامل نخواهد رسید. وقتی که دور بدنش می‌چرخید، مواظب باشید که به تخت ضربه‌ای نزنید. دست‌هایتان را آرام آرام به آن نزدیک کنید. اگر ناخودآگاه به فرد ضربه زدید یا او را تحریک کردید، معذرت خواهی کنید. با این کار خود به او می‌فهمانید که از خطای خود باخبر بودید و به او کمک می‌کنید تا به آرامش برسد و به شما اطمینان کند. در تمام حرکات باید دقت کنید که دستها را آرام به بدن نزدیک کنید. بعضی‌ها ترجیح می‌دهند که همیشه یک دست را در تماس با بدن نگه دارند. هرگاه درمان به پایان رسید، ارباب رجوع خود را نیز از پایان آن مطلع سازید و به او فرصت دهید تا قبل از ترک محل هوشیاری خود را باز یابد. وقتی که حرکت دست خود را تعویض می کنید، احتیاط کنید تا به میز برخورد نکنید.
بعضی ها ترجیح می دهند که وقتی حرکت می کنند یک دست را در تماس با بدن نگه دارند. کاربردهای دیگر: هیچ محدودیتی برای ریکی وجود ندارد. ریکی برخواسته از موجودی کامل است، هوش بیکران و عشق محض است. هر وقت که از آن استفاده می کنید، عشق و شعور را در خود و دیگران جاری می کنید. ریکی قلب شما را آزاد می سازد، شما را سرشار از عشق و نیروی زندگانی می کند و تراوت خاصی به شما می بخشد. باعث به وجود آمدن رشته های محبت و الفت می شود. قادر خواهید بود کسی را که از شما بسیار دور است ملاقات و ارتباطی فوری با او برقرار کنید، به شرط اینکه هر دوی شما ریکی داشته باشید. هر زمان از ریکی استفاده کنید شما را متحول می کند و همانند آب جاری بر سنگ مقاومت‌های درونی و قید و بندهای شما را از وجودتان پاک می کند. جسم و ذهن شما را متحول می کند. به کمک آن عادتهای ناپسند از بین می روند. رنجش‌ها و دلخوری‌ها فراموش می شوند و شما جوانتر به نظر می رسید. ریکی نه فقط دنیای درون شما را دگرگون می کند، ارتباط شما با دنیای بیرون را نیز اصلاح می کند. کاربردهای دیگر ریکی به شرح ذیل هستند. حیوانات: بسیاری از حیوانات به ریکی علاقه‌مند هستند. بعضی از افراد آن را یاد می‌گیرند تا از آن برای حیوانات خود استفاده کنند. اخیراً فرصت پیدا کردم تا به یک استبل سر بزنم. برای من بسیار جالب بود که ویژگی‌های متفاوت اسب‌ها را بررسی و از ریکی برای حل مشکلاتشان استفاده کنم. بعضی از آنها قبل از ورود به استبل بدرفتاری می‌کردند و صاحب آنها معتقد بود که بعضی از حیوانات باید تنبیه شوند. یکی از اسب‌های اصیل بسیار ترسیده بود، به طوری که فقط به سرپرست اسب‌ها سواری می‌داد. در چند قدمی آن اسب ایستادم و با دستانم ریکی را به بدنش هدایت کردم و آرام آرام به او نزدیکتر شدم بدون اینکه جای او را اشغال کنم. بالاخره بعد از گذشت 20 دقیقه توانستم او را لمس کنم. تجربه بسیار خوبی بود. گیاهان نیز به ریکی علاقه‌مند هستند. توضیحی را که درباره معنی ریکی در صفحه 20 داده شد به خاطر بیاورید. در واقع کانجی ریکی برنج را هم در خود دارد. اگر به گیاهی بی‌توجهی شده است و پژمرده به نظر می رسد، می توانید به آن ریکی دهید. به این وسیله می توان زندگی را در خاک و درختان تقویت کرد. می توانید دستانتان را به سوی باغچه‌ای بگیرید و ریکی را به آن منتقل کنید. شاید دوست داشته باشید که به بذر گیاهان قبل از کاشت یا به قلمه‌های جوان به منظور کمک به رشد ریشه‌ها ریکی بدهید. اگر کشاورز هستید می توانید دستهایتان را به سوی مزرعه یا دامهای خود بگیرید. اگر مرحله دوم ریکی را بیاموزید، بسیاری از این کارها را می توانید به سرعت و به آسانی انجام دهید. گیاهان به ریکی واکنش مثبت نشان می دهند. ماشین آلات: دانشمندان بدون شک به داستان‌هایی که درباره ماشین‌آلات نقل می‌کنم به طرز تمسخرآمیزی می‌خندند. بارها پیش آمده که به هیچ وجه
نتوانستم خودروی را به حرکت درآورم، در حالی که بسیاری از مکانیک ها ناباورانه نگاه هم می کردند. رادیوها و ضبط صوتها نیز گاهی برخلاف منطق عمل می کنند. اخیراً با 3 نفر دیگر سوار بر یک خودرو جاده‌ای دور افتاده و پر از سنگلاخ را در کویر طی می‌کردیم و از میان کوهی می‌گذشتیم که ناگهان در یک سربالایی خودرو متوقف شد. چرخ‌ها گیر کرده بودند و تلاش بیشتر برای رفع این مشکل باعث می‌شد تا گودال عمیق‌تری زیر آنها حفر شود. همه ما پیاده شدیم و هر راه چاره‌ای که به نظر ما می‌رسید به کار بستیم، ولی هیچ کدام نتیجه نداد. ناگهان فکری به نظرم رسید. 3 نفر از ما ریکی داریم، پس چرا از آن استفاده نمی کنیم؟ همه ما از جنبه روحی مرحله دوم ریکی استفاده کردیم. باور کردنی نبود. هنوز کار خود را کاملا انجام نداده بودیم که متوجه شدیم چند مرد به سوی ما می آیند. کمی نگران شده بودیم. آیا با ما دوستانه برخورد می کنند؟ آیا آنها به ما کمک می کنند؟ آنها بلافاصله وضعیت ما را درک کردند و یکی از آنها بدون گفتن کلمه‌ای روی صندلی راننده نشست، ماشین را روشن کرد و آن را با سر و صدای زیاد به بالای تپه برد. از یک سو دلگرم شده بودیم چون بالاخره خودرو ما از جایش تکان خورده بود و از سوی دیگر نگران بودیم آیا آن را دوباره می‌بینیم؟ نباید نگران می‌شدیم. راننده یاری رسان بالای تپه منتظر ما بود. بعداً متوجه شدیم که ارتباط بین 2 دیفرانسیل که برای رانندگی در چنین اوضاعی ضروری است قطع شده بود. یک بار هم مشابه این اتفاق در محیطی پر رفت آمد روی داد. در راهبندان بعد از ظهر یک روز شنبه گرم به آهستگی در حال حرکت بودم که خودرو خاموش شد. با کمک چند نفر آن را به کنار خیابان هدایت کردم. مدتی گذشت و چند بار دیگر برای روشن کردن آن اقدام کردم، ولی بی‌ثمر بود. سپس دست آزاد خود را روی کاپوت خودرو گذاشتم و نمادهای مرحله دوم ریکی را به کار بردم. بعد از گذشت چند دقیقه یک وانت امداد خودرو را دیدم که به سمت من می آمد. پس از اینکه نزدیک خودرو من توقف کرد از راننده پرسیدم کسی به تو اطلاع داد که خودرو من خراب است؟ جواب داد نه. گفتم ولی الان از آن مطلع هستی؟ او کاپوت را بالا زد و به مشکل پی برد. بدون وجود او هرگز نمی توانستم به خانه بروم. ریکی مرا از آن گرمای طاقت فرسا نجات داد. غذا به نظر من لذت بخشترین بخش کلاس ریکی هنگام ناهار است. کسانی که از آشپزی متنفرند از سوپرمارکت غذای آماده و یا نان و پنیر می‌خرند و می‌آورند. کسانی که آشپزی را دوست دارند با دستپخت خوب خود ما را مهمان می‌کنند. بعد همگی برای خوردن دور هم جمع می‌شویم. قبل از اینکه شروع به خوردن کنیم به همه میگویم که می‌خواهیم به غذا ریکی دهیم. توجه آنها جلب و متعجب می‌شوند. از آنها می‌خواهم تا به مراحلی که طی شده است تا غذا فراهم شود فکر کنند. شستشوی سموم از بین برنده آفات و علف‌های هرز، پختن و بسته‌بندی کردن، حمل و نقل و خرید و فروش، از زمان برداشت محصول تا هنگام مصرف مقداری از انرژی غذایی از بین می رود که ریکی دوباره آن را باز می گرداند. من ناخودآگاه به غذایم ریکی می دهم. در رستوران می توانید غیر علنی ریکی را به غذایتان منتقل کنید. برای این کار یا به آرنج هایتان تکیه دهید و دستهایتان را بالای بشقاب قرار دهید یا 2 طرف بشقاب را
با کف دستهایتان نگه دارید. لازم نیست که کسی از این موضوع باخبر شود. محیط اطراف. بسیاری از استادان به اتاقی که در آن به تعلیم و تمرین می‌پردازند ریکی می‌دهند و به این ترتیب قبل از شروع کلاس انرژی فضای اتاق را پر می‌کند. خلاصه اینکه فقط گمان و تصور شماست که موارد استفاده ریکی را در زندگیتان محدود می‌کند. همراهان گرامی، اگر تا اینجای کتاب لذت بردید و حس می‌کنید که براتون مفید بوده، لطفاً با لایک کردن این ویدیو من رو از انرژی مثبت و حمایت ارزشمندتون بی‌نصیب نذارید. این انرژی شما به من انگیزه میده که با شور و شوق بیشتری سراغ کتاب‌های بعدی برم و براتون اجرا کنم. منتظر حس خوبتون هستم. نکات مهم: ریکی جایگزین حرفه پزشکی نیست، ولی مکمل خوبی برای آن است. سعی نکنید که علت بیماری ها را تشخیص دهید یا به هر طریقی ارزش کار پزشکان را پایین بیاورید. به هیچ کس نگویید که مصرف دارویی را قطع کند، ولی به ارباب رجوع خود گوشزد کنید که بعد از درمان با ریکی حتما باید در میزان داروهای تجویز شده اش تجدید نظر کند. گاهی ریکی بنا به دلایلی نتیجه بخش نیست. دلیل اول اینکه شاید روش درمانی دیگری بر شخص مؤثر باشد. وقتی کسی از شما می‌خواهد تا وقت ملاقاتی را برای اولین بار به منظور درمان او رزرو کنید، در صورتی که به این درخواست احساس خوبی نداشته باشید، باید به دریافت درونی خود اطمینان کنید. از آنها بپرسید که چرا شما را انتخاب کردند. اطلاعات خود درباره طرق مختلف درمانی و متخصصان آنها را در اختیارشان بگذارید. مؤدبانه احساس درونی خود را برای آنها بازگو کنید و آنچه فکر می‌کنید ثمربخش خواهد بود به آنها پیشنهاد دهید. اگر به این مسئله وسواس نشان دهید، سخن شما را میپذیرند. دلیل دیگری که در رابطه با مؤثر نبودن احتمالی ریکی وجود دارد آن است که شاید شخص آگاهانه یا ناآگاهانه میلی نداشته باشد تا سلامتی خود را بازیابد. در این راستا دلایلی وجود دارد. مثلا ممکن است شخص دوست داشته باشد تا به وسیله بیماری توجه اطرافیان را به خود جلب کند، یا شاید امید به زندگی را از دست داده باشد. دلیل سوم اینکه امکان دارد به یکی از دروس ریکی آشنایی نداشته باشید و تا آن روز نیاموزید. نمیتوانید کسی را شفا بدهید. ما نباید فقط به خاطر اینکه میخواهیم شفا پیدا کنیم و چون ریکی را در اختیار داریم به معالجه اشخاص بپردازیم. معیارهای روحی و روانی زیادی در این راه وجود دارند. تبادل انرژی. یکی از جنبه‌های جالب توجه ریکی این است که باید برای استفاده از آن تبادل عادلانه انرژی وجود داشته باشد. روایت هاوایو تاکاتا از زندگی دکتر یوسویی این مطلب را به وضوح نشان می‌دهد. او شهرت داشت که ریکی را رایگان به مردم مستمند و متکدی منتقل می‌کرد و فکر می‌کرد کار شرافتمندانه‌ای انجام می‌دهد، تا اینکه متوجه شد یکی از آنها به خاطر راحتی این کار مجدداً به تکدیگری روی آورده است. دکتر یوسویی از این ناسپاسی بسیار ناراحت شد و تصمیم گرفت که هرگز به رایگان ریکی ندهد. کمی بعد از این هاوایو تاکاتا به درجه استادی در ریکی نایل شد. یکی از همسایگانش درخواست کرد تا ریکی مرحله 1 را دریافت کند. چون هاوایا خود را مدیون محبت خانواده و دوستانش می‌دانست،
ریکی مرحله 1 را به رایگان به همسایش عرضه کرد، ولی هر موقع بچه‌های همسایش مریض یا ناخوش می شدند دست کمک به سوی هاوایو دراز می کردند. سرانجام هاوایو عصبانی شد و به همسایش گفت وقتی خود او می تواند از ریکی استفاده کند چرا باز هم به او مراجعه می کند؟ همسایش جواب داد چون تو استاد هستی. هاوایو در آن هنگام داستان دکتر یوسوئی را به یاد آورد. همچنین به خاطر آورد که دکتر هایشی به او گفته بود که هیچگاه ریکی را رایگان ارائه نکند چون از کار او تقدیر نخواهد شد. حق با او بود. همسایه‌اش هرگز ریکی را به کار نبرد. وقتی که خواهرش خواست ریکی را یاد بگیرد، هاوایو به او گفت که باید در قبال آن پول بدهد. خواهرش از این درخواست او رنجیده، ولی شوهر خواهرش با هاوایو موافق بود. خواهرش بعداً مستمر از آن استفاده کرد. در این زمینه تبحر پیدا کرد و قدر آن را به خوبی دانست. معمولاً بین اعضای خانواده و دوستان لطف و محبت کافی وجود دارد و دادن و گرفتن ریکی را به کاری خوشایند تبدیل می کند. ولی باید بدانید که یک عضو خانواده یا یک دوست ممکن است راغب باشد که بیشتر ریکی بگیرد تا اینکه ریکی بدهد. یکی از شاگردانم به من گفت که دختر 12 سالش تقاضای ریکی می کند، ولی برای دادن ریکی به او بیمیل است. از او پرسیدم که دخترش در خانه چه کار می کند. جواب داد که دخترش اصلاً در کارهای منزل به او کمک نمی کند. از او خواستم تا درک کند که هیچ گونه تبادل انرژی بین او و دخترش وجود ندارد و به او پیشنهاد کردم که به دخترش ریکی دهد و در عوض بعضی از کارهای خانه را به او واگذار کند. اجازه بگیرید. کسی را به دریافت ریکی مجبور نکنید و بدون اجازه به کسی ریکی ندهید. مدتها پیش درس سودمندی را فرا گرفتم. از طریق ریکی مرحله 2 و با استفاده از یک ظرف کریستال مستحکم به معالجه از راه دور مشغول بودم تا کسی را که می‌دانستم اوقات بدی را می‌گذراند به آرامش برسانم. 1 ساعت بعد آن شخص با خشم از من خواست تا بداند که چه کار می‌کردم. من یک فرایند درونی را در او متوقف کرده بودم و او فهمیده بود که عامل این مسئله من بودم. مرگ. دیر یا زود هر کسی از جسم خود جدا می شود. مشاهده کسی که در چنین لحظه‌ای قرار می گیرد می تواند مفید باشد. هیچ چیزی نمی تواند غم انسان داغ دیده را کاملا از او دور کند، ولی ریکی راه مناسبی برای کاهش ترس و رنج و عذاب ناشی از تمام دلواپسی هاست. وقتی کسی که زیر نظر شما درمان شده است میمیرد، نه شما مقصر بودهید و نه ریکی. آکنده از عشق است ریکی. قلب انسان را به روی زندگی باز می کند. سرشار از دانش و فرزانگی است ریکی. همواره سعی می کند تا به شما چیزی بیاموزد. به آن گوش فرا دهید. آکنده از قدرت و توانایی است ریکی. ریکی نیروی زندگی است. مراحل 2 و 3. مرحله 2. بعد از اینکه چند ماه مرحله اول ریکی را انجام دهید، وسوسه می‌شوید تا مرحله دوم را نیز فرا بگیرید. وقتی که مرحله دوم را یاد بگیرید، در واقع از ریکی آگاهانه استفاده می‌کنید. یاد می‌گیرید که در مقابل خود و زندگی خود مسئول باشید. مرحله دوم ریکی از نظر روانی قدرت بیشتری دارد. به وضوح بیاموزید که چگونه با احساسات و عواطف خود روبرو شوید و از ابزاری که در اختیار دارید استفاده کنید.
می‌آموزید که چگونه مردم را از راه دور معالجه کنید و چگونه در روابط و رویدادهای مختلف از ریکی استفاده کنید. مرحله دوم ریکی به کودکان زیر 16 سال داده نمی شود چون می تواند صدماتی را در پی داشته باشد. اگر با مرحله دوم ریکی کار کرده باشید می توانید به قصد بهبود یک احساس یا خصیصه مشخص به منظور کسب آگاهی درباره نقطه شروع تحریک، رفع مشکل عاطفی یا برطرف کردن ضعفی در بدن خودتان یا دیگری را درمان کنید. به چند مثال دقت کنید. شاید متوجه شده باشید که از دیگران یا حتی خودتان بیش از حد ایراد می‌گیرید. می توانید فنون مرحله دوم ریکی را برای رهایی از این خصلت به کار برید و دریابید که چرا دچار چنین حالتی هستید. مسائل مختلف سبب می‌شوند تا شما گریه کنید. عوامل محرک کدامند؟ از ریکی سوال کنید و فنون آن را به کار ببرید. به کسی که با او مشکل دارید ریکی ندهید مگر اینکه اول درباره مشکل خود بحث کنید. به خودتان ریکی دهید. شما با فرد دیگری مشکل دارید ولی اگر در مقابل رفتار خود احساس مسئولیت کنید ممکن است مشکل به راحتی حل شود. اگر احساس می کنید که طرف مقابل مقصر است به او نیز بگویید تا همین کار را انجام دهد و او را تنها بگذارید تا به کردار خود بیاندیشد و در مقابل آن احساس مسئولیت کند. اشتباهات را از خود دور کنید. می توانید از ریکی برای بهبود اوضاع مالی خود استفاده کنید. یکی از شاگردانم تصمیم گرفت تا به دفترچه بانکی خود ریکی دهد به امید آنکه شاید بر درآمدش اضافه شود. بی جهت امیدوار نبود چون حقوقش 2 برابر شد. ریکی حس درک شوخی را هم دارد. ریکی در اوضاع سخت مفید واقع می شود. وقتی که جلسه انجمن ریکی بیش از حد معمول طول می کشید آن را متوقف و ریکی را چرخه‌ای اجرا می کردیم. با این کار انرژی ما متمرکز می شد و به قلب‌هایمان باز می گشت. ریکی یک وسیله درونگرای ممتاز است که به عمق وجود انسان توجه دارد. وقتی که از آن استفاده می کنید انرژی روحی فراوانی در شما پدید می آید. مرحله 3 مرتبه تدریس است. کارآموزان در کلاس‌ها و گروه‌های تقسیم کار در مکان‌هایی که ریکی را برای عموم به نمایش می‌گذارند، همایش‌ها و سخنرانی‌ها به استاد کمک می‌کنند و در مراحل بالاتر آموزش عهده‌دار بعضی از کارها نیز می‌شود. به کارآموز تاریخچه کامل ریکی تا آنجایی که استاد اطلاع دارد گفته می‌شود و از پیشرفت‌های ریکی باخبر می‌شود. شکل و ساختار کلاس‌ها و مراحل آشنایی آموزش داده می‌شود. به کارآموزان راهکارهای لازم برای برپایی کلاس، آماده‌سازی محل اجرا و کلاً گردآوری شاگردان داده می‌شود. کارآموزان به عنوان بخشی از کار آموزشی کلاس را برای استاد آماده می‌کنند و شاید وظایف دیگری هم به آنها سپرده شود. طی این مدت کارآموز انرژی لازم برای رسیدن به درجه استادی را کسب می‌کند. بعضی از استادان تا روز آخر آموزش به شاگردان خود شیوه اجرای مراحل آشنایی به خصوص آشنایی مراحل سوم را نمی‌آموزند. من شخصاً ترجیح می‌دهم که در همان روز یا روزهای اول آموزش آن را تدریس کنم چون تغییرات عمده‌ای را به وجود می‌آورد. با این همه آموزش عملی ریکی فقط نیمی از کل راه است. برای تسلط کامل به ریکی راهی پرپیچ و خم در پیچ است. اگر استاد تازه کار تشویق شود و از او تعریف و تمجید شود، کمی بعد از نظر روحی نیز در ابعادی گسترده رشد می‌کند، به شرط آنکه
برای انرژی مرحله سوم آمادگی داشته باشد. مرحله سوم رسیدن به وارستگی کامل است. همگام با پیشرفت استاد معیارها سخت‌تر می شود. باید با تمام ترس‌ها روبرو شد و تمام معیارهای روحی را پشت سر گذاشت تا بتوان به روشن ضمیری کامل دست یافت. شجاعت، محبت، دانایی، صداقت، درستکاری. ولی اگر به ریکی گوش فرا دهید، تمام راه را به شما نشان می‌دهد. اطلاعات جنبی: وقتی که هاوایو تاکاتا فوت کرد، جانشینی برای خود به جا گذاشت. آن شخص نوه‌اش خانم فیلیس فروموتو بود. بعضی از استادان تحت تعلیم تاکاتا به فیلیس که در آن زمان بسیار جوان بود ملحق شدند و انجمنی به نام اتحادیه ریکی را تشکیل دادند. می توانید اطلاعات مربوط به آن را از طریق اینترنت به دست آورید. امروزه ریکی با انرژی‌های مختلفی آمیخته شده است که شکل‌های متفاوت آن را به سرعت می‌توان تشخیص داد، ولی همچنان به طور اشتباه ریکی نامیده می‌شوند. اگر دوست دارید ریکی را تجربه کنید، بدانید که بسیاری از درمان‌ها متخصص ریکی دارند. فروشگاه‌های امروزی به احتمال زیاد کسی را در منطقه خود می‌شناسند و شاید کارتی یا آگهی درباره ریکی داشته باشند یا مجلاتی را که حاوی آگهی‌های ریکی هستند بفروشند. می توانید سالنامه مربوط به مکمل‌های پزشکی را که دارای آدرس و شماره تلفن است در کتابخانه اطراف محل زندگیتان پیدا کنید. اگر دوست دارید ریکی را یاد بگیرید، نخست باید به مکان‌هایی که ریکی را برای عموم نمایش و درباره آن توضیح می‌دهند بروید و در سخنرانی‌های مربوط به آن و گروه‌های تقسیم کار ریکی حاضر شوید و قبل از اینکه تصمیم بگیرید چه کسی آن را به شما آموزش دهد، با چند تن از استادان این روش درمانی مکاتبه کنید. از آنها بپرسید که چه مدت ریکی را انجام داده‌اند، ظرف چه مدتی ریکی را آموختند، حق التدریس آنها چقدر است و بعد درباره آنها تصمیم بگیرید. اگر فکر می‌کنید به سوی استادی گرایش دارید، با او قرار ملاقات بگذارید و احیانا از او بخواهید که درمان را شروع کند. مدتی طول می‌کشد تا استاد دلخواهتان را پیدا کنید. شاید هم فوراً او را انتخاب کنید. اگر می‌خواهید در بریتانیا متخصص ریکی شوید، به شما توصیه می شود تا با اتحادیه سازمان‌های شفابخشی یا اتحادیه ملی شفادهندگان روحی تماس بگیرید تا از راهنمودهایی که جهت انجام تمرینات حرفه‌ای مورد تایید و تایید قانون انجمن پزشکی بریتانیا و دیگر گروه‌های ذی‌حق است مطلع شوید. انجمن ریکی کتاب راهنمایی برای آشنایی با مدرسان و متخصصان چاپ می‌کند. طبق اساسنامه آن، انجمن درباره هر نوع از ریکی فعالیت می‌کند. بنابراین هیچ تعهدی در قبال معیارهای متخصصان و استادان مذکور در لیست خود ندارد، ولی راههایی را برای پرسیدن سوالات مربوط پیش پای شما می‌گذارد. بهتر است قبل از اینکه بخواهید در منطقه‌ای به تدریس و تمرین بپردازید، از قانون آن منطقه باخبر شوید. بعضی از کشورها یا شهرها درمان بعضی از قسمت‌های بدن را بدون مجوز ممنوع می‌کنند و بعضی دیگر تمام متخصصان را ملزم می‌کنند تا برای هر بخش از بدن مجوز خاصی داشته باشند. یالمار و جنیفر هر دو به همراه من دوره آموزش استادی خود را گذراندند و هر دو عضو رسمی انجمن ریکی شدند. چارمیان وینسر مرحله اول ریکی را در 1985 از دیوید جارد نویسنده کتاب مزیت ریکی و مرحله دوم را در 1986 از کیت نانی فرا گرفت و دوره آموزش استادی خود را در پایان 1987 با دان الکساندر کامل کرد
او به عنوان 4مین استاد معروف ریکی در بریتانیا شناخته شد و کمک کرد تا انجمن متخصصان اروپایی ریکی که بعدها به انجمن ریکی مشهور شد شکل بگیرد. خود نیز یکی از اعضای این انجمن شد. او اکنون در شهر پل با گربه‌اش زندگی می کند و اگر مردم به دیدن او بروند بسیار خوشحال می شود. در اینجا من بخش 4 و آخر کتاب ریکی نیروی شفابخش برای فکر، بدن و روان نویسنده چارمیان وینسر رو به پایان می رسونم. امیدوارم که از این کتاب لذت برده باشید و اگر حس می کنید که براتون مفید بوده لطفاً با لایک کردن و سابسکرایب کردن من رو از انرژی مثبت و حمایت ارزشمندتون بی نصیب نذارید. تا درودی دیگر، بدرود.